در این جلسه یک آموزش کاربردی برای طراحی‌های پارامتریک داریم. پس تا انتها حتما آموزش رو ببینید که هیچ نکته‌ای رو از دست ندید. سلام، من الهام کیانی هستم. به کانال یوتیوب الهام آرکن لایف بسیار خوش آمدید. در این جلسه یک آموزش بسیار کاربردی برای طراحی‌های پارامتریک داریم. می‌خوایم از ابتدا آموزش ببینیم که چطور نقاط ادپتیو بسازیم، نقطه جذب رو بهتون آموزش بدم و همچنین طریقه استفاده از این روش ها در طراحی های پارامتریکتون. بدون معطلی بیشتر let's jump into it. نیو رو میزنیم، متریک مولتی دیسیپلین رو میزنم، اوکی میکنم، منتظر میشم تا باز بشه. وارد فایل میشیم، نیو رو میزنیم و از اینجا کانسپچوال ماس رو میزنیم. در صفحه باز شده تمپلیت ماس رو انتخاب میکنم و اوپن میزنم. UN رو تایپ میکنم و لنگث رو میزنم روی میترز، راوندینگ تو دسیمال پلیسز و یونیت سیمبل رو میزنم روی M و اوکی میکنم. در صفحه باز شده من میخوام یه دونه صفحه ترسیم کنم. یه مستطیل پیک میکنم، اینجا یه مستطیل میکشم، شکلم رو انتخاب میکنم و create form رو میزنم. خب برای تولید صفحه به ما دسترسی انتخاب نداد. از حجم تولید شدهمون ما یک صفحه میخوایم داشته باشیم. پس سطح رویش رو پاک میکنیم همین جایی که به صورت انتخاب هست. وقتی که اینو پاک میکنیم دکمه دیلیت رو میزنیم از روی کیبورد، یک صفحه برای ما باقی میمونه که از این صفحه میتونیم برای کارمون استفاده کنیم. صفحه رو که میتونیم نقاط مختلفش رو انتخاب کنیم و تغییر سطح بدیم. خب حالا صفحه رو انتخاب میکنم به کمک دکمه تب و دیوایس سرفیس رو میزنم که تقسیم بندی بشه. برای اینکه ما بتونیم از این دیوایس سرفیس استفاده کنیم و بتونیم نما ترسیم کنیم و بهش المنت های مختلفی نسبت بدیم، باید نود داشته باشیم. برای اینکه بتونیم نودها رو این دیوایس سرفیسمون اضافه کنیم، در قسمت سرفیس ریپرزنتیشن یک گزینه داریم اینجا به اسم دیسپلی پراپرتیز. میزنیم در تب اول، نود رو میزنیم و اوکی میکنیم. میبینیم که در تقاطع تمام گریدز ها نقاطی داریم که اسمشون نوزه. خب حالا بریم وارد فامیلی بشیم و کامپوننتمون رو بسازیم. نیو رو میزنیم، فامیلی و از اینجا جنریک مدل ادپتیو رو اوپن میکنیم. UN رو تایپ میکنیم و لنگث رو میذاریم روی میترز، تو دسیمال پلیسز و یونیت سیمبل رو میذاریم روی M و اوکی و اوکی. یه نقطه برمیدارم و با درا آن ورک پلین بر روی لول 1 ترسیم میکنم. که اینجا ترسیم کردیم میتونیم به صورت ادپتیوش کنیم. کافیه که انتخابش کنیم و اینجا میک ادپتیو رو بزنیم تا نقطمون به صورت ادپتیو شه. که به صورت ادپتیو میشه، اول اینکه بر اساس تعداد نقاطی که در محیط ادپتیومون ترسیم کردیم، نقطه ادپتیو به خودش شماره میگیره. و دوم اینکه نقاط ادپتیو داره 3 صفحه کاری عمود به نقطه هستن که میتونیم بر هر کدوم از صفحات طراحی انجام بدیم. ابتدا باید بیایم ورک پلین رو ست کنیم بر روی یکی از صفحات. بر روی این صفحه ست میکنم، دایره رو پیک میکنم و با درا آن ورک پلین یه دایره بر روی این صفحه ترسیم میکنم. این دایره رو من میخوام به صورت پارامتریک کنم. روی علامت دیمنشن میزنم، اگزیت میزنم تا قفل شه، اگزیت میزنم، شعار رو انتخاب میکنم و در اینجا در قسمت لیبل دیمنشن کرییت پرامیتر رو میزنم و اسمش رو میذارم radius و من میخوام این radius به صورت اینستنس باشه. اوکی رو میزنم و پارامترم رو تولید میکنم. حالا دایره رو انتخاب میکنم و create form رو میزنم. اگر مجدد دیدید که بهتون حق انتخاب نداد، برای ترسیم دایره که به 2 حالت استوانه و گوی میتونید شما فرم بسازید،
میتونید از اسپیس بار استفاده کنید و فرم مورد نظرتون رو انتخاب کنید. ببینید هر بار که اسپیس بار رو از روی کیبورد میزنم از استوانه و گوی تغییر حالت میده و وقتی که روی شکل فرم مد نظرتون قرار گرفت روی گوشه صفحه کلیک کنین تا فرمتون حفظ بشه. اوکی، حالا میتونین گویتون رو با کمک دکمه تب انتخاب کنین و در این قسمت در قسمت پراپرتیز بهش متریال بدید. Create New متریال رو میزنم، رایت کلیک میکنم، رینیم میکنم، مثلا یه استیل بهش بدیم. از اینجا وارد asset براوزر میشم، استیل رو سرچ میکنم، منتظر میشم تا پیدا کنه. خب میتونم این استیل رو بهش نسبت بدم و ببندم و اپلای و اوکی. خب حالا گویی که تولید کنیم الان متریال داره. این گوی رو من میخوام لود کنم داخل محیط مس. لود این تو the project رو میزنم و فامیلی 3 که محیط مسمون هست رو انتخاب میکنم و اوکی میکنم. خب همونطور که میبینید روی ماوس این گویی که تولید کردیم قرار داره. شما میتونید این گوی رو بر روی هر کدام از این نودها هاستش کنید. مثلا من اینجا میذارم، ولی اگر بخواید روی تک تک این نقاط، روی تک تک نودها هاستش کنید زمان زیادی میگیره. در پنل مودیفای گزینه‌ای داریم به اسم ریپیت که کار اری رو انجام میده که شما اگر بیاین گویتون رو با کمک تب انتخاب کنید این گزینه در پنل مودیفای اکتیو میشه. ریپیت رو که بزنید بر روی تمام نودز ها تکرار میشه و به این صورت گوی ها بر روی تمام نودز ها قرار گرفت بدون اینکه زمان زیادی از ما بگیره. خب این مدل طراحی و این روش برای طراحی مدل هاییه که المنت تکرار شونده بر روی سطح دارید. حالا اگر بخوایم سطحمون رو به صورت پارامتریک چیدمان کنیم به چه صورت؟ کنترل زی رو میزنم و مجدد وارد فامیلیمون میشم. خب کل شکلم رو پاک میکنم، نقطه رو ور میدارم، روی لول 1 ست میکنم ورک پلینم رو و 2 تا نقطه اینجا ترسیم میکنم. نقاطم رو انتخاب میکنم و میک ادپتیو رو میزنم. شما هر تعداد نقطه‌ای که بر روی صفحه بذارید میتونید ادپتیوش کنین و این که همه اون نقاط دارای صفحات کاری میشن به این صورت، یعنی هر کدومشون 3 تا صفحه کاری عمود بر نقطه خواهند داشت. و مورد دومی که این نقاط شماره گذاری میشن در محیط ادپتیو که ببینید این نقطه الان شماره 1، این نقطه شماره 2 هستش. حالا میخوام طراحی پارامتریک رو به کمک نقطه جذب بهتون آموزش بدم. نقطه 1 رو به عنوان نقطه جذبم در نظر میگیرم، نقطه 2 رو طراحیمو روش انجام میدم. میام ست رو میزنم و بر روی ورک پلین مناسب صفحه رو ست میکنم. دایره رو میزنم و بر روی این سطح دایره رو ترسیم میکنم، دیمنشنش رو قفل میکنم و شعار رو انتخاب میکنم که پارامتریکش کنم. create parameter رو میزنم و نیم رو و اسمش رو میذارم radius و این رو بذارید من اولین حرفش رو کپیتال کنم، میذارم رو حالت اینستنس و اوکی میکنم. خب نقاطم رو انتخاب میکنم. دقت کنید که نقطه رو انتخاب کنید حتما. کنترل نگه میدارم، نقطه دومم انتخاب میکنم و یک خط اینجا ترسیم میکنم اسپلاین ترو پوینت. همینطور که خطم در حالت انتخابه در قسمت پراپرتیز ایز ریفرنس لاین رو میزنم تا به صورت ریفرنس لاین در بیاد. حالا ورک پلینم رو تنظیم میکنم بر روی صفحه موازی با صفحه لولم و دی آی مخففه
دیمنشن رو میزنم و فاصله بین این دوتا نقطه رو اینجا اندازه میزنم. حالا دیمنشنم رو انتخاب میکنم و کرییت پارامتر رو میزنم و اسمش رو میذارم دیستنس. من دیستنس رو به صورت اینستنس میذارم و به صورت ریپورتینگ پارامتر، یعنی یک پارامتر گزارشی تولید میکنم و به رویت دستور میدم که فاصله بین این دو نقطه رو پیدا کن و به من گزارش بده و اوکی میکنم. حالا دایره رو انتخاب میکنم، کرییت فرم رو میزنم و با اسپیس بار به صورت فرم گوی رو انتخاب میکنم، کلیک میکنم روی صفحه، گویم رو انتخاب میکنم، با تب بهش متریال میدم. همین متریال رو میذارم، خیلی وقتمون رو صرف متریال دادن نکنیم. حالا loading to the project رو میزنم و روی مس لودش میکنم. overwrite رو میزنم که کامل overwrite. حالا اولین کاری که باید انجام بدیم اینه که جای نقطه اترکتر پوینت یا نقطه جذبمون رو در محیط مس مشخص کنیم. ست رو میزنم، من میخوام نقطه جذبم رو بذارم روی لول 1. روی لول 1 تنظیم میکنم و حالا نقطه رو ور میدارم و مطمئن میشم که روی حالت draw on work plane بر روی لول 1 نقطه رو میذارم. حالا create رو میزنم، کامپوننت رو میزنم، میبینید فامیلی ما اینجا آمده. نقطه اولمون رو گفتم میخوایم نقطه جذب یا attracted point در نظر بگیریم. خب 1 رو کلیک میکنم روی این و 2 گویم رو قرار میدم و اگزیت میزنم. بچه گویمون خیلی کوچیکه، برمیگردم توی فامیلیمون، وارد فامیلی تایپ میشم و شعاعم رو بیشتر میکنم، مثلا 18 میذارم. اوکی. loading to the project رو میزنم، اوکی میکنم. override the existing version and its parameter رو میزنم، ببینم گویمون، پاکش میکنم، create component و مجدد. خب نماش بهتر شد. اگر گویم رو انتخاب کنم و ریپیت رو بزنم و روی تمام نودها قرار میگیره، ولی هنوز ما این گوی ها رو به صورت متریک نداریم. برای اینکه این گوی ها رو بتونیم به صورت پارامتریک کنیم، یه چند بار کنترل زی میزنم، وارد فامیلی میشم، میرم وارد فامیلی تایپ میشم تا این گویمون رو تبدیل به یک مدل پارامتریک کنم که با کمک نقطه جذب شعاع دایره ما تغییر کنه. وقتی که فامیلی تایپ رو باز میکنیم، بر روی هر کدوم از این گزینه ها کلیک کنیم، به صورت زرد در میاد. و نکته بعدی اینه که این پارامتری که ما به صورت گزارشی در نظر گرفتیم، در اینجا میبینید به صورت غیر اکتیوه و خاموشه. حالا ما میخوایم یه فرمول به شعاع دایرمون بدیم که بر اساس فاصله بین این دوتا نقطه ادپتیومون باشه. پس ابتدا میام دیستنس رو کپی میگیرم، پیست میکنم در قسمت فرمول. نکته‌ای که اینجا وجود داره برای فرمول نویسی، اگر بخواید از پارامترها استفاده کنین، دقیقاً باید پارامترها رو به همون صورتی که نوشته شده رو بنویسید. اگر از کپیتال لتر استفاده شده، حتما شما کپیتال بذارید. اگر از اسمال استفاده شده، اسمال بذارید. و بهترین روش برای اینکه فرمول نویسیتون اشتباه نشه اینه که شما مثل من از اسم پارامترتون کپی بگیرید و در قسمت فرمول پیست کنید. حالا من میخوام بگم که شعاع دایرم یک اندازه، یک نسبتی از فاصله بین این دوتا نقطه باشه. مثلا فاصله این دوتا نقطه تقسیم بر 20. اپلای میکنم، اوکی میکنم. حالا ببینید وقتی نقطه رو جابجا میکنم، شعاع دایره تغییر میکنه. اگر من می اومدم در قسمت فامیلی تایپ و شعاع دایرم رو برابر با فاصله بین این دو نقطه قرار می دادم، ببینید
یعنی شعاع دایره برابر میشد با فاصله بین دو تا نقطه. هر چقدر همین فاصله بیشتر شه شعاعمون بیشتر میشه. خب ما همچین چیزی که نمیخوایم. دوباره وارد فامیلی تایپ میشم. حتی اگر این رو مثلا یه عدد کوچیک‌تر بزنم شعاعمون باشه فاصله بین این دو نقطه یعنی دیستنس تقسیم بر 5. اپلای کنم، اوکی کنم، میبینید که شعاع دایره 1/5 فاصله بین دو نقطه است، یعنی 1/5 دیستنس. یعنی وقتی که نقطه جذبم رو من جابجا میکنم شعاع دایره هم تغییر میکنه، برابر با 1/5 فاصله بین این دو نقطه هست. خب دوباره وارد فامیلی تایپ میشم، این رو میذارم روی 20، یعنی شعاع دایره برابر با 1/20 فاصله بین نقاط باشه. اپلای میکنم و اوکی میکنم. حالا لودینگ تو پراجکت رو میزنم و overwrite version and its parameter value رو میزنم تا overwrite شه. حالا وارد create میشم، کامپوننت رو میزنم و نقطه 1 رو بر روی جای نقطه جذب که اینجا قرار دادم attractor point هم میذارم و گویم رو بر روی یکی از این نوتس ها هاست میکنم. اگزیت رو میزنم، گوی رو انتخاب میکنم و ریپیت رو میزنم تا بر روی تمام نوت ها تکرار بشه. میبینید که اندازه گوی در قسمت های مختلف متفاوته. اگر من این رو روی ریالستیک قرار بدم بهتر مشاهده میکنیم. میبینید ما میتونیم نقطه جذب رو جاشو تغییر بدیم. ببینید که اندازه ها به چه صورت تغییر میکنه. حتی بر روی خود صفحه بذاریم، نقطه جذب رو بگیریم و بذاریم اینجا. شما میتونید برای انواع طرح‌های پارامتریکتون از این روش استفاده کنید. خب من کل اینو پاک میکنم، یه مستطیل اینجا ترسیم میکنم، پیکش میکنم، create form رو میزنم تا به ما یه حجم بده، یه مقدار ارتفاعش رو زیاد میکنم. حالا یکی از سطوح رو انتخاب میکنم و دیوایس سرفیس رو میزنم، تعدادش رو کم میکنم. خب حالا دوباره وارد ادپتیو فامیلی میشم. این طرحی که کشیدم رو پاک میکنم، همونطور که گفتم هر تعداد نقطه‌ای که در محیط ادپتیو ترسیم کنین شما میتونید تبدیلش کنید به ادپتیو پوینت. چجوری؟ یه نقطه برمیدارم، ورک پلینم رو میذارم روی لول 1 و مطمئن میشم که روی درا آن ورک پلینه و 4 تا نقطه من اینجا ترسیم میکنم. تمام نقاط هم رو انتخاب میکنم، میک ادپتیو رو میذارم. خب تمام نقاط من شماره گذاری شد. نکته بسیار مهم در همین ابتدای کار اینه که شما حتما باید شماره های این نقاط رو به درستی ترسیم کنی، یعنی به صورت زیگزاکی و در هم نباشه. حتما یا به صورت ساعتگرد و یا به صورت پاد ساعتگرد باشه، یعنی 1 2 و این باید 3 باشه، اینتر، و خود به خود بعدی تبدیل به 4 شد، تغییر کرد. خب الان این فرم حرکتی رو داریم و باید این فرم رو به خاطر داشته باشید. حالا دو تا این نقاط رو سلکت میکنم و خط میکشم، اسپلاین ترو پوینت رو میزنم، is reference line. حالا 2 و 3 رو انتخاب میکنم، اسپلاین ترو پوینت و is reference line رو میزنم. حالا 3 و 4 رو انتخاب میکنم، اسپلاین ترو پوینت is reference، و حالا 4 و 1 رو انتخاب میکنم، اسپلاین ترو پوینت
is reference line رو میزنم. الان همش به صورت reference لاینه. حالا set رو میزنم بر روی صفحه کاری با موازی با لول 1 ورک پلینم رو ست میکنم. DI شورتکات دیمنشن رو میزنم، فاصله بین این دوتا رو مشخص میکنم و بیرون کلیک میکنم. دوباره ست رو میزنم، ورک پلینم رو روی این صفحه ست میکنم، DI رو میزنم، دیمنشن فاصله این نقطه تا این نقطه رو میزنم. حالا دیمنشن ها رو دونه دونه در نظر میگیرم و پارامتریکشون میکنم. این رو میذارم length instance و reporting پارامتر، اوکی میکنم. این رو میذارم width، این هم میذارم روی حالت instance و reporting پارامتر و اوکی. خب حالا میام بر روی همین صفحه‌ای که انتخاب کردم یه نقطه میذارم با کمک draw on face. ست رو میزنم، صفحه کاریمو ست میکنم روی ورک پلین عمود بر این ریفرنس لاینم. کنسل میکنم، فعلا نمیخوام سیوش کنم. دایره رو بر میدارم و یک دایره اینجا ترسیم میکنم به عنوان پروفیل مولیون ها. قفلش میکنم دایره رو. حالا دیمنشن دایره رو، شعاع رو انتخاب میکنم و بهش پارامتر میدم. اسمش رو میذارم رادیوس و این حالت اینستنس میذارم و دیگه ریپورتینگ پارامتر نیست. اوکی میکنم، دایره رو انتخاب میکنم، مسیر رو هم کنترل رو نگه میدارم انتخاب میکنم و کرییت فرم رو میزنم تا اینکه هم رو بسازم. در این طراحی پارامتری لزومی نداره که نقاط در جای خاصی قرار بگیرن. هر جایی نقطه رو بذارید و به هم وصل کنید و دقیقاً همین مسیری که من رفتم رو طی کنید به جواب درست میرسید. حالا وارد فامیلی تایپ میشیم تا فرمولمون رو برای قطر این دایره، قطر پروفیل مولیونمون بدیم. ببینید اینجا ما لینکس داشتیم که حالت ریپورت بود، ویدث داشتیم که حالت ریپورت بود و یه رادیوس با آر کوچیک داشتیم که الان میخوایم که بر اساس طول و عرض فرمول نویسی کنیم. پرانتز رو باز میکنم، عدد 9 علامت پرانتز هست. میگم نمیتونم انتخاب کنم، پس به درستی اینجا باید تایپ کنم. در مواردی که شما نمیتونید انتخاب کنین حتما باید به درستی تایپ کنید. پس with به اضافه length پرانتز بسته تقسیم بر مثلا C اپلای میکنیم، اوکی میکنیم. حالا loading to the project رو میزنیم و وارد محیط متن میشیم. overwrite رو میزنیم، منتظر میشیم که overwrite شه. خب حالا سرفیسی که تولید کردیم، دیوایس سرفیسی که تولید کردیم رو انتخاب میکنیم، نودش رو فعال میکنیم. اوکی. میریم وارد create میشیم، کامپوننت رو میزنیم. ببینید فرم ما الان اینجاست. برای اینکه بتونیم فرممون رو به درستی ترسیم میکنیم باید اون شماره گذاری رو به خاطر داشته باشیم. دقیقاً بر اساس شماره‌ای که اونجا دادیم میم عمل میکنیم. 1 2 3 و 4. بذارم رو حالت ریالستیک. خب ببینید پروفیلمون چقدر قشنگ ترسیم شد. حالا اگر همین پروفیل رو انتخاب کنیم و ریپیت رو بزنیم در کل پروژه تکرار میشه. حالا این یه فرم ساده بود، شما میتونید فرم های متفاوتی بدید. خب شما میتونید به این متریال های متفاوتی بدید. همچنین میتونید قطر دایرتون، قطر پروفیل مولیونتون رو تغییر بدید.
یعنی وارد قسمت فامیلی بشیم و از قسمت فامیلی تایپ بیاین اینجا فرمول متفاوت تری بهش بدید و این به جای این که بگید که تقسیم بر 30 شه بگین تقسیم بر 40 شه که یک مقدار قطرش کوچیک‌تر شه. دوباره لودین تو د پراجکت رو میزنید، اوکی میکنین، اووررایت رو میزنید و منتظر میشید که مولیان هاتون کوچیک‌تر بشه. پس نکته مهم اینجا این بود که شما حتما باید مسیر حرکت رو رعایت کنین و بر اساس نقاطی که دادید طی کنین. اگر نقاطتون بر اساس پاد ساعتگرد بود دقت کنید که جای درست کلیک کنید. خب اینم از پایان این جلسه. امیدوارم که از این جلسه لذت برده باشید. بچه‌ها حتما تمرین کنید، مدل‌های مختلف پروفیل تولید کنید و توجه به محل قرارگیری شماره‌ها حتما داشته باشید. اگر شماره نقاط ادپتیوتون رو رعایت نکنید فرمتون شکل مورد نظر رو نمیگیره و طراحیتون به هم میریزه. برای اینکه بتونید مولیون ها رو به این صورت داشته باشید مراحلی که گفتم دقیقاً طبق آموزش طی کنید تا اینکه بتونید پروفیل مورد نظرتون رو داشته باشید. اگر این آموزش براتون مفید بود لایک کنید، برای دوستان مهندستون شیر کنید و اگر تا به این لحظه هنوز کانال من رو سابسکرایب نکردید رو دکمه سابسکرایب بزنید که هیچ آموزش رو از دست ندید. موفق باشید. خدا نگهدار.